با استفاده از این شبیه‌ساز فوق‌العاده که با استفاده از داده‌های واقعی طراحی شده و همینطور تلسکوپ‌های فضایی مختلف از جمله جیمز وب، می‌خوایم با همدیگه بریم به سمت سامانه خورشیدی خودمون و تا لبه اون رو کاوش کنیم. ببینیم اینجا چه خبره و اطلاعاتی رو با همدیگه مرور کنیم که شاید کمتر شنیدید. آماده اید؟ بیایید با هم بزنیم به عمق فضا و اول از همه از خورشید خودمون شروع کنیم. حالا که یه سفر به خورشید داریم، بهتره از نزدیکتر بهش نگاه کنیم. به این توپ آتشین عجیب که همه چیز داره انگار به دورش میچرخه. خورشید، اون دایره بزرگ توی آسمون، نه تنها منبع نور و گرما برای سیاره ماست، بلکه یه عالم ویژگی و پدیده‌های جالب و شگفت‌انگیز هم داره که شاید هیچ وقت فکرشو نمی‌کردید. اول از همه بیایید با ساختار خورشید شروع کنیم. خورشید از چند لایه اصلی تشکیل شده که هر کدوم ویژگی‌های خاص خودشونو دارن. بیرونی ترین لایه‌ای که ما می‌بینیم اسمش فوتوسفر یا نورسپهر هست. این همون لایه‌ایه که نور خورشید ازش منتشر میشه. اگه دقیق‌تر بخوام بگم، فوتوسفر دمای حدوداً 5550 درجه سلسیوس داره که خیلی داغ به نظر میاد، اما در واقع نسبت به لایه‌های داخلی خورشید دمای کمتریه. لایه‌ای به نام کرونا قرار داره که خیلی جالبه. اونم به خاطر این که برخلاف فوتوسفر که دماش نسبتاً پایین‌تره، دمای کرونا حدوداً 1,000,000 درجه سلسیوسه. یعنی چی؟ چرا این لایه انقدر داغ‌تر از سطح خورشیده؟ این هنوز یه معماست که دانشمندان نتونستن جوابش رو پیدا کنن. اما یکی از نظریات اینه که میدانهای مغناطیسی خورشید باعث میشن که انرژی به این لایه‌ها منتقل بشه و باعث بالا رفتن دما بشه. اما یکی از جالبترین ویژگی‌های خورشید لکه‌های خورشیدی هستند. این لکه‌ها نواحی تاریک و سردتر روی سطح خورشیدن که به خاطر فعالیت‌های مغناطیسی خورشید ایجاد میشن. دماشون حدوداً 3000 درجه سلسیوسه که نسبت به سطح خورشید که 5550 درجه دما داره خیلی کمتره. این لکه‌ها به طور معمول به شکل‌های مختلفی روی سطح خورشید ظاهر میشن و از اونجایی که این فعالیت‌ها به شدت بر میدان مغناطیسی خورشید تأثیر میذاره، میتونن باعث وقوع پدیده‌هایی مثل طوفان‌های خورشیدی بشن. این طوفان‌های خورشیدی هم از دل لکه‌های خورشیدی بیرون میان. راستی یادت نره، دلیل سیاه بودنشون این نیست که واقعاً سیاهن، به خاطر اینه که دماشون نسبت به مناطق اطرافشون پایین‌تره. فقط همین. وقتی که این طوفان‌ها به سمت زمین حرکت میکنن، میتونن مشکلاتی برای شبکه‌های برق یا GPS یا در ارتباطات ماهواره‌ای ایجاد کنن. میدونستی خورشید هم باد داره؟ بهش میگیم باد خورشیدی. این باد به معنای واقعی کلمه به شکل ذرات باردار از سطح خورشید به فضاست. دمای این باد خورشیدی حدوداً 1,000,000 درجه سانتیگراده و میتونه تأثیرات زیادی روی سیارات و حتی فضاپیماها داشته باشه. مثلا زمین هم به کمک میدان مغناطیسی خودش از این باد خورشیدی خودشو محافظت میکنه و مانع میشه که این باد به راحتی وارد جو بشه. اما در صورتی که این میدان مغناطیسی رو نداشتیم، ممکن بود که طوفان‌های خورشیدی خیلی زیاد به زندگی روزمره‌مون آسیب بزنن. یکی دیگه از پدیده‌های خورشید که باید بهش اشاره کنیم، فعالیت‌های چرخه‌ای خورشیده. خورشید به طور کلی هر 11 سال یک بار وارد یه چرخه فعالیت میشه که توی این چرخه تعداد لکه‌های خورشیدی بیشتر میشه و شدت طوفان‌های خورشیدی هم زیادتر میشه. این چرخه به خاطر تغییرات در میدان مغناطیسی خورشید اتفاق میفته و میتونه تأثیر زیادی روی سیستم‌های الکترونیکی زمین بذاره. در نهایت چیزی که باید بدونید اینه که خورشید هر چقدر هم که دور از دسترس به نظر برسه، تأثیر زیادی روی ما داره. از گرمایی که به زمین میرسونه تا پدیده‌های طبیعی که میتونن زندگی رو روی زمین تحت تأثیر قرار بدن. در واقع هیچ چیز توی سامانه خورشیدی بدون تأثیر خورشید نمیتونه وجود داشته باشه. حالا دیگه آماده ایم بریم سمت اولین سیاره سامانه خورشیدی.
خب حالا که خورشید رو بهتر شناختیم، وقتش نزدیکترین سیاره به خورشید یعنی عطارد رو هم ببینیم، یا عطارد اگر دوست داشتید. کوچکترین سیاره سامانه خورشیدی عطارده، اما این به هیچ وجه به معنای بی‌اهمیت بودنش نیست. این سیاره فوق‌العاده عجیب و پر از رازهای شگفت‌انگیزه. اول از همه یادتون باشه عطارد هیچ جو یا اتمسفری نداره. بله، درست شنیدید. هیچ چیز توی جو این سیاره وجود نداره که بتونه ازش محافظت کنه. همین باعث میشه که دمای این سیاره به شدت تغییر کنه. وقتی عطارد به خورشید نزدیکتر میشه، دما به حدود 430 درجه سانتیگراد میرسه. میتونی تصور کنی یه همچین دمایی روی زمین یعنی چی؟ اما از طرف دیگه وقتی به سمت شب میره، دما به منفی 180 درجه سانتیگراد کاهش پیدا میکنه. یعنی ممکنه تغییرات دمایی رو تجربه کنی که توی هیچ جا نمیتونستی تجربه کنی. حالا شاید بپرسید چطور این سیاره میتونه اینقدر دمای زیاد و کم رو تحمل کنه؟ دلیلش اینه که چون عطارد جو نداره، هیچ چیز نمیتونه دمای اون رو متعادل کنه. این سیاره هیچ چیزی برای ذخیره یا توزیع گرما نداره و بنابراین تغییرات دمایی در اون به شدت فاجعه باره. اما یه نکته جالب درباره عطارد اینه که برخلاف سایز کوچیکش، این سیاره یه هسته آهنی فوق‌العاده بزرگ داره. در واقع حدود 70% از حجم عطارد رو هستش تشکیل میده. این هسته به حدی بزرگه که باعث شده عطارد یه میدان مغناطیسی ضعیف داشته باشه. این میدان مغناطیسی به سیاره کمک میکنه که بتونه خودش رو یه خورده از بادهای خورشیدی محافظت کنه، اما خب خیلی ضعیفه و نمیتونه مثل زمین از این سیاره محافظت کنه. حالا بیایید یه خورده فرود بیایم روی سطحش و در مورد سطح عطارد صحبت کنیم. سطح این سیاره خیلی شبیه به ماه زمینه، یعنی پر از دهانه‌های برخوردیه که توسط شهاب‌ها و شاید دنباله‌دارها ایجاد شدن. این دهانه‌ها نشون میدن که عطارد مدت هاست که با شهاب‌ها و اجرام دیگه درگیر بوده. حتی توی بعضی مناطق زمینشناسان مشاهده کردن که سطح عطارد به خاطر تغییرات دما انقباض پیدا کرده و باعث به وجود اومدن گسل‌ها و چین خوردگی‌ها شده. یکی دیگه از ویژگی‌های جالب عطارد چرخش بسیار آهسته اون به دور خودشه. یه روز کامل در عطارد حدود 58.6 روز زمینی طول میکشه. به خاطر همین هم هست که دما در هر نقطه از عطارد میتونه انقدر متغیر باشه. حالا که با ویژگی‌های عطارد آشنا شدیم، بیایید به مأموریت‌هایی که به این سیاره ارسال شدن بپردازیم. یکی از مهمترین مأموریت‌ها به سمت عطارد مأموریت مسنجر بود که در سال 2004 توسط ناسا به فضا پرتاب شد. این فضاپیما با هدف کشف ویژگی‌های سطحی، جو و میدان مغناطیسی عطارد به این سیاره فرستاده شد و پس از طی کردن یک سفر طولانی در سال 2011 به عطارد رسید و برای اولین بار تصاویر و داده‌های دقیقی از سطح این سیاره به زمین ارسال کرد. قبل از مسنجر در دهه 1970 مأموریت مارینر 10 توسط ناسا به سمت عطارد فرستاده شد. این مأموریت تونست تصاویری از حدود نیمی از سطح عطارد بفرسته، اما متاسفانه به دلیل محدودیت‌های فنی نتونست به طور کامل اطلاعاتی از همه نقاط سطحی عطارد به دست بیاره. یکی دیگه از سیاره‌های سنگی ناهید یا همون زهره است. ناهید به عنوان دومین سیاره از خورشیده و بعضیا بهش میگن خواهر زمین، چون اندازه و ساختار داخلی خیلی شبیه به زمین داره. ولی این سیاره اونقدر عجیب و متفاوته که به هیچ وجه نمیتونیم اون رو با زمین مقایسه کنیم. در واقع وقتی داریم به زهره یا ناهید نگاه میکنیم، میبینیم که دنیایی به شدت غیرقابل سکونت در حال چرخشه. اول از همه جو ناهید به هیچ وجه شبیه زمین نیست. جو ناهید پر از دی اکسید کربن و نیتروژن و اونقدر متراکم و غلیظه که فشار جو در سطح ناهید چیزی حدود 90 برابر فشار جو زمینه. یعنی اگر یه نفر توی سطح
ناهید قرار بگیره مثل اینه که زیر 900 متر آب باشه. این جو فوق‌العاده داغ هم هست و دما به حدود 460 درجه سلسیوس میرسه. بله، درست شنیدید. این یعنی دمای سطح زهره بیشتر از دمای بیشتر فرآیندهای ذوب فلزاته. ناهید یه جو خیلی مرگبار داره. گازهای گلخانه‌ای در اون با شدت زیادی جمع شدن. این گازها مثل یه پتوی ضخیم عمل میکنن و اجازه نمیدن که گرمای خورشید از جو فرار کنه. به خاطر همین ناهید همیشه داغ و بیرحمه. نکته جالب اینه که این وضعیت گلخانه‌ای در ناهید نه تنها دما رو بالا میبره، بلکه باعث ایجاد ابرهای غلیظ از اسید سولفوریک میشه که سطح سیاره رو کاملا پوشونده. اما در کنار این همه گرما و فشار، ناهید یه ویژگی جالب دیگه هم داره: چرخش خیلی کند. در واقع یک روز ناهید حدوداً 243 روز زمینی طول میکشه. جالبه بدونید که چرخش زهره به دور خودش به سمت چپ هست، یعنی خلاف جهت چرخش اکثر سیارات دیگه. این یعنی خورشید در ناهید از غرب به شرق طلوع میکنه، برخلاف اکثر سیارات دیگه که از شرق به غرب هستن. سطح ناهید هم پر از آتشفشان‌ها و دشت‌های مسطحه که به دلیل جو متراکم و دمای بالای سیاره تغییرات سطحی زیادی در اون اتفاق میفته. بعضی از داده‌ها نشون میده که توی ناهید ممکنه آتشفشان‌های فعال وجود داشته باشن که هنوز هم مواد مذاب رو از داخل به بیرون پرتاب میکنن. این ویژگی‌ها باعث شده که مطالعه سطح زهره خیلی چالش برانگیز بشه، چرا که برای بررسی سطح این سیاره نیاز به ابزارهای مخصوص داریم که بتونن از فشار زیاد و دمای بالا عبور کنند. جالبه بدونید با توجه به تمام قسمت‌های مرگباری که درباره ناهید گفتیم، ما آدما خیلی کنجکاویم. به خاطر همین مأموریت‌های فضایی به سمتش فرستادیم. اولین مأموریت موفق به زهره مأموریت ونرا بود که توسط اتحاد جماهیر شوروی در دهه 1960 آغاز شد. ونرا نخستین فضاپیمای موفق بود که تونست به سطح ناهید برسه و اطلاعاتی رو درباره جو و سطح اون ارسال کنه. مأموریت‌های ونرا 7 که توی سال 1970 موفق به ارسال اولین داده‌ها از سطح ناهید شد و ونرا 9 که تصاویر از سطح زهره رو به زمین فرستاد جزو مهمترین مأموریت‌های تاریخ فضایی به شمار میان. این مأموریت‌ها کمک‌های زیادی به شناخت جو و شرایط سطحی زهره کردند. با اینکه شرایط اونقدر سخت بود که فضاپیماهای ونرا فقط تونستن چند دقیقه روی سطح ناهید باقی بمونن. وقتشه بریم به سیاره سرخ، یعنی بهرام. بهرام چهارمین سیاره از خورشید همیشه یکی از جذابترین مقصدها برای مطالعه و تحقیق بوده. شاید به خاطر رنگ سرخش یا به خاطر چیزهایی که در مورد حیات احتمالیش در گذشته وجود داره. اما بدون شک این سیاره به یکی از مهمترین اهداف فضایی برای بشر تبدیل شده. اول از همه بیایید یه نگاه به جو بهرام بندازیم. یکی از دلایلی که بهرام نمیتونه به راحتی میزبان زندگی مثل زمین باشه، جو ضعیفشه. جو مریخ بیشتر از دی اکسید کربن تشکیل شده و فشار جو اون فقط حدود 1% از فشار جو زمینه. این یعنی اگه روی سطح بهرام باشیم، هیچ چیزی نمیتونه ما رو از بادهای شدید یا اشعه‌های مضر خورشید محافظت کنه. به خاطر همین زندگی به شکل مشابه زمین در این سیاره تقریبا غیر ممکنه. یکی از جذابترین ویژگی‌های بهرام دمای اونه. دمای این سیاره معمولاً بین منفی 125 درجه در شب‌های قطبی و 20 درجه در روزهای گرم نزدیک به استوا متغیره. این تغییرات دمایی شدید شرایطی مشابه بیابون‌های بسیار سرد زمین به وجود میاره. اما جالب‌ترین بخش بهرام سطحشه که الان داریم روش فرود میایم. سطح این سیاره پر از دشت‌های خاکی و آتشفشان‌های خاموشه. یکی از برجسته‌ترین ویژگی‌های سطح بهرام کوه اولیمپوسه که بزرگترین آتشفشان در سامانه خورشیدی به حساب میاد. این آتشفشان بیش از 25 کیلومتر از سطح بهرام بلندتره و به قدری بزرگه که میتونه کل ایالت‌ها رو پوشش بده. همچنین بهرام یک سامانه رودخانه‌ای قدیمی داشت که در حال حاضر خشک شده. با این حال هنوز هم شواهدی از آب باستانی در سطح بهرام وجود داره. مثلا در دهانه‌های برخوردی نمونه‌هایی از رسوبات آبی پیدا شده که احتمالاً به دوران‌های باستانی مربوط میشه، زمانی که بهرام آب‌های جاری داشت.
این شواهد باعث میشه که دانشمندان فرض کنن که در گذشته مریخ شرایطی وجود داشته که میتونسته زندگی رو در خودش پرورش بده. یکی از ویژگی‌های دیگه‌ای که بهرام رو به یک سیاره جذاب تبدیل میکنه، طوفان‌های گرد و غبار عظیم اونه. این طوفان‌ها میتونن کل سیاره رو در بر بگیرن و به مدت چند ماه ادامه داشته باشن. این طوفان‌ها به قدری قوی‌اند که میتونن حتی جلوی نور خورشید رو هم بگیرن و دما رو کاهش بدن. بهرام همیشه یکی از مهمترین مقصدهای فضایی بوده و مأموریت‌های زیادی به سمت اون فرستاده شده. مثلا مریخ نوردهای ناسا مثل کیوریاسیتی یا پرسویرنس که به ترتیب در سالهای 2012 و 2020 به مریخ رسیدن. اونها داده‌های بسیار مهمی از سطح سیاره، شرایط جوی و حتی نشونه‌هایی از گذشته آبی سیاره رو فرستادن. حتی یکی از بخش‌های جذاب مأموریت پرسویرنس یه نوع هلیکوپتر بود که اولین پرواز کنترل شده در سیاره غیر از زمین رو به ثبت رسوند. این پرواز به دانشمندان این امکان رو داد که بررسی‌های بیشتری روی جو مریخ انجام بدن. از اینجا به بعد تلسکوپ فضایی جیمز وب هم به کمکمون میاد و به بررسی این سیارات میپردازیم. یکی از کشف‌های اخیر تلسکوپ فضایی جیمز وب درباره سیاره بهرام این بوده که تونستیم جزئیات بسیار دقیقی از سطح سیاره و تغییرات جوی اون رو کشف کنیم. تفاوت دمایی در بخش‌های مختلف بهرام توی این تصویر به خوبی قابل مشاهده است که نشون دهنده قدرت بالای جیمز وب در بررسی سیارات و اجرام دوردسته. اما بریم سراغ پادشاه سامانه خورشیدی. بعد از بهرام که می‌خوایم حرکت کنیم به سمت مشتری، یه راه پر از سنگ‌های بزرگ و کوچیک رو می‌بینیم. اینجا دقیقاً همون جاییه که کمربند سیارکی قرار داره، اما ممکنه فکر کنید این کمربند چطور به وجود اومده و چرا پر از سنگ‌ها و اجرام مختلفه. بیایید با هم این مسیر رو بررسی کنیم تا بیشتر درک کنیم این جاده سنگی چه ویژگی‌هایی داره. کمربند سیارکی منطقه‌ایه در فاصله بین بهرام و مشتری که در اون تعداد زیادی سیارک و قطعات سنگی کوچک و بزرگ در مدارهای مختلف به دور خورشید در حال حرکتن. حالا شاید فکر کنید که این کمربند خیلی شلوغ و به هم ریخته باشه، اما در واقع فضای بین این سیارک‌ها خیلی زیاده و بیشتر این سنگ‌ها فاصله‌های زیادی از هم دارن. کمربند سیارکی نه تنها مملو از سنگ‌های کوچیک و بزرگه، بلکه این منطقه برای دانشمندان یکی از مهمترین مناطقیه که میتونه اطلاعات زیادی درباره زمانهای اولیه سامانه خورشیدی به ما بده. این اجرام در کمربند سیارکی به وضوح بر این دلالت میکنن که دوره‌هایی از خورشید و سیاره‌های ما وجود داشته که میتونیم اونها رو ببینیم و کشف کنیم که در گذشته چه چیزهایی اتفاق افتاده. بزرگترین سیارک این کمربند سرس هست که قطرش حدوداً 900 کیلومتره. این سیارک به قدری بزرگه که خیلی‌ها اون رو به عنوان یه سیاره کوتوله هم دسته‌بندی میکنن. اما در کنار این غول‌ها میلیون‌ها سیارک کوچک هم وجود دارن که اندازه‌شون خیلی کمتر از این هاست. اونها معمولاً فقط چند متر قطر دارن و به شکل‌های مختلفی مثل سنگ‌های تیز یا قطعات فلزی ظاهر میشن. حالا چرا این سنگ‌ها اینجا جمع شدن؟ جوابش در اثر گرانش مشتریه. مشتری به عنوان بزرگترین سیاره سامانه خورشیدی به قدری نیروی گرانشی زیادی داره که باعث شده این اجرام نتونن به سیاره تبدیل بشن. در واقع جاذبه مشتری به قدری قویه که این اجرام رو در کمربند نگه داشته و از تشکیل سیاره جدید جلوگیری کرده. به خاطر همین ما فقط این سنگ‌ها و سیارک‌ها رو می‌بینیم که در این منطقه در حال گردشن. وقتشه بریم به سراغ غول گازی سامانه خورشیدی یعنی مشتری. مشتری بزرگترین سیاره سامانه خورشیدی اونقدر بزرگه که میتونه حدود 1300 کره زمین رو توی خودش جا بده. بله، 1300 زمین. حالا بیایید با هم به بررسی این غول جذاب بپردازیم. اول از همه مشتری از نظر ساختاری یکی از عجیب‌ترین سیاراته. این سیاره هیچ سطح جامدی نداره و بیشتر از هیدروژن و هلیوم تشکیل شده. در واقع ترکیب جو مشتری به طور عمده شامل همین دو عنصر میشه که دقیقاً یه جورایی میشه گفت مثل خورشیده. شاید تعجب کنید ولی مشتری به نوعی یک خورشید ناتمام به حساب میاد. چرا؟ چون اگر مشتری بیشتر از این چیزی که الان هست بزرگ میشد میتونست تبدیل به یک ستاره بشه. البته یک کوتوله قهوه‌ای میتونست بشه.
اما چیزی که بیشتر ما باهاش آشنا هستیم حلقه های مشتری هستند. البته این حلقه ها مثل حلقه های زحل نیستن که خیلی چشمگیر باشن. حلقه های مشتری نسبتاً ضعیف و خیلی شفاف نیستن و از ذرات یخ و سنگ تشکیل شدن. این حلقه ها اونقدر مهم نیستن که به خودی خود توجه زیادی جلب کنن، اما بازم به هر حال یه ویژگی جالب برای این غول گازی به حساب میاد. حالا بریم سراغ بزرگترین و برجسته ترین ویژگی مشتری، یعنی طوفان بزرگ سرخ که شاید بشه گفت معروف ترین ویژگی اونه. این طوفان عظیم که حدود 400 سال در جو مشتری دیده میشه، یه توده عظیم از ابرهای قرمز رنگه که به طور مداوم در حال حرکت و چرخشن. این طوفان به قدری بزرگه که میتونه حدود 3 زمین رو در خودش جا بده و جالبتر این که هنوز هم هیچ کس دقیقاً نمیدونه چرا این طوفان همچنان ادامه داره. البته چیزی که میدونیم اینه که این طوفان همزمان با حرکت ذرات باردار در جو مشتری به وجود میاد. حالا یه نکته جالب دیگه، شفق‌های قطبی مشتری درست مثل زمین، مشتری هم به خاطر میدان مغناطیسی خودش میتونه نورهای رنگی و جذاب و شگفت‌انگیز در قطب‌ها تولید کنه. اما این نورها به قدری بزرگ و شدیدن که وقتی در قطب‌های مشتری قرار بگیرن ممکنه بیشتر شبیه به یک سونامی نورانی احساس بشه. در مورد جوش هم یکی از جالبترین ویژگی‌ها اینه که این سیاره یه میدان مغناطیسی خیلی قدرتمند داره که میتونه تأثیرات زیادی روی فضاپیماهایی که از اطرافش عبور میکنن بذاره. این میدان به حدی قویه که حتی میتونه فضاپیماها رو در مسیرشون تحت تأثیر قرار بده. پس برای ارسال فضاپیما به این سیاره باید خیلی دقت کرد که به این میدان مغناطیسی برخورد نکنه و مشکلی براش پیش نیاد. حالا از ویژگی‌های کلی مشتری گفتیم، بیایید به کشفیات اخیر تلسکوپ فضایی جیمز وب بپردازیم که به تازگی تصاویر و داده‌های بسیار جالبی از این غول گازی به ما ارسال کرده. جیمز وب با ابزارهای پیشرفته خودش تونسته جزئیات جدیدی از جو مشتری ثبت کنه که قبلا اصلاً دیده نشده بودن. یکی از جالبترین کشفیات جیمز وب اینه که جریان‌های جت با سرعت بالا توی جو مشتری وجود دارن. این جریان‌ها در نزدیکی استوا قرار دارن و به طور قابل توجهی سریعتر از لایه‌های بالاتر ابرهای مشتری حرکت می‌کنن. این ویژگی به طرز عجیبی تأثیر زیادی روی ساختارهای جوی سیاره داره و اطلاعات جدیدی به ما داده که خب خیلی شگفت انگیزن. همینطور که می‌بینید تلسکوپ فضایی جیمز وب با دوربین فروسرخش تصاویری از مشتری گرفته که جزئیات بیشتری از ابرها، طوفان‌ها، ساختارهای جوی این سیاره رو به نمایش میذاره و همینطور که مشاهده میکنید حلقه های اون رو هم میشه اینجا مشاهده کرد. قمرهای مشتری هر کدومشون انقدر داستان جذابی دارن که میشه براشون یه قسمت جداگونه ساخت. اما به طور کلی 4 قمر بزرگ به دور اون وجود داره که توسط گالیله توی سال 1610 کشف شدن که نه تنها خیلی جذابن بلکه رازهای بزرگی از خودشون به جا گذاشتن که هنوزم برامون سواله. این 4 قمر به نامهای آیو، اروپا، گانیمد و کالیستو شناخته میشن. بریم سراغ هر کدوم از اینا و ببینیم چه شگفتیایی دارن. از بین 95 قمر مشتری بریم سراغ آیو، قمر آتشفشانی مشتری. اگه اهل دیدن فیلم‌های علمی تخیلی باشید حتما با یه دنیای فعال و پر از آتشفشان مواجه شدید. درست مثل آیو. این قمر به قدری پر از آتشفشان‌های فعاله که بهش لقب آتشفشانی ترین قمر سامانه خورشیدی رو دادن. تصور کنید سطح آیو دائما در حال تغییر باشه و هر لحظه دهانه‌های آتشفشانی اون فوران کنن و مواد مذاب رو به فضا پرتاب کنن. این اتفاق به خاطر کشش جزرمدی از طرف مشتری و دیگر قمرهای این سیاره رخ میده. این کشش‌ها باعث میشه که درون آیو گرمای زیادی ایجاد بشه و همینه که این آتشفشان‌ها رو فعال نگه میداره. یکی از جالبترین ویژگی‌های آیو اینه که برخلاف خیلی از اجرام دیگه این قمر هیچ سطح یخی نداره. در عوض سطحش پر از دهانه‌های آتشفشانی فعال و دریاچه‌های گوگرد مذابه که وقتی بهش نگاه میکنید حس میکنید وارد دنیایی از آتش و مواد مذاب شدید. بریم سراغ اروپا، قمر یخزده‌ای که یکی از جذابترین هدفها برای جستجوی حیات توی سامانه خورشیدی به حساب میاد. سطح اروپا کاملا پوشیده از یخه
و وقتی بهش نگاه میکنید فکر میکنید هیچ زندگی در اونجا نمیتونه وجود داشته باشه، اما اینطور نیست. زیر این لایه ضخیم یخ احتمالاً اقیانوس‌های آب مایع وجود دارن که میتونن مکانهایی برای حیات باشن. یکی دیگه از شگفتی‌های تلسکوپ فضایی جیمز وب اینه که اومده این قمرهای گالیلئی رو مشاهده کرده و تونسته این داده‌ها رو در اختیار ما قرار بده. حالا چطور میفهمیم که اروپا این همه آب زیر سطحش داره؟ جوابش توی همین کشفیات جدید جیمز وبه. جیمز وب با ابزارهای پیشرفتش تونسته نشونه‌هایی از دیوکسید کربن رو در سطح اروپا پیدا کنه که احتمالاً از اقیانوس زیرسطحی این قمر منشأ گرفته. این کشف خیلی مهمه چون نشون میده که آب در اروپا شاید به شرایطی نزدیک باشه که برای حیات مناسب باشه. دیگه میدونید که هر جا آب هست شاید زندگی هم باشه. اروپا حتی شبیه به یه دنیای یخزده و عجیب به نظر میاد، اما همونطور که گفتم احتمالاً دنیای زیر یخ اون میتونه سرشار از رازها و حتی نشانه‌های حیات باشه. به نظرتون زیر این یخ‌ها چه خبره؟ گانیمد، بزرگترین قمر توی سامانه خورشیدی و حتی از سیاره‌هایی مثل عطارد هم بزرگتره. شما به چه اندازه‌ای از بزرگ بودنش فکر می‌کنید؟ اینقدر بزرگ که میتونه خودش یه سیاره جداگانه باشه. اما چیزی که خیلی جالبه اینه که گانیمد یه میدان مغناطیسی هم داره که باعث میشه تا جو اون از بادهای خورشیدی محافظت بشه. این ویژگی اون رو به یکی از قمرهای منحصر به فرد تبدیل میکنه. سطح گانیمد از یخ‌های زیادی پوشیده شده و به نظر میرسه که این یخ‌ها ممکنه بر اثر فعالیت‌های درونی قمر تغییرات زیادی داشته باشن. به این ترتیب گانیمد نه تنها از نظر اندازه جالب توجهه، بلکه میتونه سرشار از فعالیت‌های جالب هم باشه. کالیستو آخرین قمر از این قمرهای چهارگان است. سطحی پر از حفره‌های برخوردی داره و به خاطر همین یکی از قدیمی‌ترین سطوح منظومه شمسی به حساب میاد. اگه شما هم مثل من به دنیای باستانی و کهن علاقه دارید، کالیستو میتونه یکی از جذاب‌ترین مکان‌ها باشه. این قمر احتمالاً زمانی دنیای فعالی مثل آیو داشته، اما حالا سطحش به دلیل فشارهایی که از داخل بهش وارد شده به شکل فعلی خودش تبدیل شده. کالیستو هم مثل دیگر قمرهای گالیلئی شواهدی از آب زیرسطحی داره که میتونه برای کشف حیات در آینده خیلی جالب باشه. وقتشه بریم به سراغ یکی از زیباترین سیارات منظومه شمسی، یعنی کیوان. کیوان یا همون زحل ششمین سیاره از خورشید و دومین سیاره بزرگ سامانه خورشیدی بعد از مشتریه. این سیاره به خاطر حلقه‌های شگفت‌انگیزش شناخته میشه که همگی توی دنیا معروفن. شما هم ممکنه بارها این حلقه‌ها رو توی تصاویر و فیلم‌ها دیده باشید، اما بیایید با هم یه سفر علمی به عمق ویژگی‌های کیوان داشته باشیم و ببینیم این سیاره جذاب چه رازهایی داره. اولین چیزی که از کیوان به نظر میاد قطعاً همون حلقه‌های زیبا و درخشانش هستن. حلقه‌های کیوان از ذرات یخ و سنگ‌های ریز تشکیل شدن که در ابعاد مختلفی در کنار همدیگه پخش شدن. این حلقه‌ها به قدری بزرگ و درخشانن که از دوربین‌های فضایی حتی از میلیون‌ها کیلومتر دورتر به راحتی قابل مشاهده‌اند. جالبه بدونید که این حلقه‌ها خیلی جوانن و حدوداً 4.5 میلیارد سال پیش به وجود اومدن. حلقه‌ها به چند بخش تقسیم میشن و هر کدوم ویژگی‌های خاص خودشونو دارن. بزرگترین حلقه‌ها که به نام‌های حلقه A، B و C شناخته میشن از ذرات یخی به اندازه‌های مختلف تشکیل شدن که بیشتر به اندازه‌های خیلی کوچیک هستن. این حلقه‌ها هیچ سطح جامدی ندارن و به خاطر تاثیرات گرانشی به طور مداوم در کنار زحل و به دور اون در حال حرکتند. کیوان از نظر ترکیب جو هم بسیار جالب و منحصر به فرده. جو کیوان عمدتاً از هیدروژن و هلیوم تشکیل شده و مقدار کمی از متان، آمونیاک و دی اکسید کربن هم در اون پیدا میشه. این ترکیب جو کیوان رو به یکی از سیاره‌های بسیار غلیظ و گازی تبدیل میکنه. اما نکته جالب اینجاست که کیوان هیچ سطح جامدی نداره. این سیاره یه غوله گازیه که به تدریج با حرکت به سمت داخل به دما و فشارهای بسیار بالا میرسه. چیزی که از جو کیوان میشه فهمید اینه که این سیاره جوی پر از طوفان‌های شدید داره. طوفان‌های بزرگی که در سطح کیوان میچرخن و به طور مداوم باعث تغییرات جوی میشن. در واقع
طوفان‌های بزرگ در کیوان شبیه به طوفان بزرگ سرخ مشتری هن، اما اونها در جو کیوان با قدرت بیشتری در حال فعالیتن. همچنین ابرهای کیوان به طور پیوسته در حال چرخش و تغییرن و باعث میشن جو این سیاره به شدت پیچیده و غیرقابل پیش بینی باشه. کیوان نه تنها یه سیاره جذاب با حلقه‌های حیرت انگیزه، بلکه تعداد خیلی زیادی قمر هم داره که هر کدومشون ویژگی‌های خاص و جالب خودشونو دارن. از بین این قمرها چند تا از مهمترین و جالبترین هاش رو معرفی میکنیم. تایتن بزرگترین قمر کیوان و دومین قمر بزرگ در منظومه شمسیه. این قمر بیشتر به خاطر داشتن یه جو غلیظ از بقیه قمرها متمایز میشه. تایتن تنها قمر در سامانه خورشیدیه که جو داره و این جو عمدتاً از نیتروژن تشکیل شده. نکته جالب اینه که تایتن سطحش پر از دریاچه‌ها و دریاهای متان مایع و اتانه. وقتی میگیم دریاچه، منظورمون دریاچه‌هایی از این نوع مایعاته که در دماهای بسیار پایین تشکیل میشن. این ویژگی‌ها تایتن رو به یکی از شگفت‌انگیزترین مکان‌ها برای جستجو در مورد شرایط حیات تبدیل میکنه. انسلادوس یکی دیگه از قمرهای معروف کیوانه که توی سالهای اخیر توجه زیادی از جمله تلسکوپ فضایی جیمز وب رو به خودش جلب کرده. این قمر سطحی پوشیده از یخ داره و به نظر میرسه که در زیر سطحش یه دریاچه زیرزمینی از آب مایع وجود داشته باشه. تلسکوپ فضایی جیمز وب هم این رو تایید کرده. یکی از ویژگی‌های جالب انسلادوس اینه که این قمر از چشمه‌های آب گرم و پرتابه‌های یخ از سطحش خبر داده که به فضا پرتاب میشه. این چشمه‌های یخ به قدری جالبن که میتونن شواهدی از فعالیت‌های درونی و حتی امکان حیات را نشون بدن. کم کم از کیوان دور بشیم و بریم به سمت دوتا از عجیبترین و دورترین سیاره‌های سامانه خورشیدی، یعنی اورانوس و نپتون. این دو سیاره به نام‌های غول‌های یخی هم شناخته میشن و ویژگی‌های خاصی دارن که اونا را از بقیه سیاره‌ها متمایز میکنه. بیایید با هم یه سفر علمی به این دو سیاره داشته باشیم. اول از همه بریم سراغ اورانوس. این سیاره هفتمین سیاره از خورشیده و به خاطر ویژگی خاصی که داره خیلی جالبه. اورانوس به جای اینکه مثل بقیه سیاره‌ها به صورت عمودی بچرخه، محور چرخشش حدود 98 درجه نسبت به صفحه مداریشه، یعنی به پهلو خوابیده. این ویژگی باعث میشه هر فصل اورانوسی حدود 21 سال زمینی طول بکشه. تصور کنید که هر قطب این سیاره 42 سال متوالی نور خورشید رو دریافت میکنه و 42 سال دیگه در تاریکی مطلقه. این ویژگی باعث میشه که جو اورانوس خیلی سرد و یخی باشه. جو اورانوس عمدتاً از هیدروژن، هلیوم و متان تشکیل شده. متان همون گازیه که باعث میشه رنگ اورانوس به آبی مایل به سبز در بیاد. در عمق جو اورانوس اقیانوس‌هایی از آب، آمونیاک و متان میتونن وجود داشته باشن که در دماهای بسیار پایین قرار دارن. این سیاره هیچ سطح جامدی نداره و بیشتر از یخ و گاز تشکیل شده. یادمون نره اورانوس هم حلقه‌هایی داره که از حلقه‌های کیوان ساده‌تر و از حلقه‌های نپتون پیچیده‌ترن. این حلقه‌ها توی سال 1977 کشف شدن و تا سال 2008 13 حلقه شناخته شده بودن. همچنین اورانوس 27 قمر شناخته شده داره که نام‌های جالبی دارن. این نام‌ها از آثار ویلیام شکسپیر و الکساندر پوپ برگرفته شدن. بزرگترین قمرهای اورانوس شامل تیتانیا، اوبرون، آریل، میراندا، پاک و اومبریل هستند. اما نپتون، هشتمین و دورترین سیاره از خورشید، به خاطر رنگ آبی عمیقش به نام خدای دریاها نامگذاری شده. جو نپتون عمدتاً از هیدروژن، هلیوم و متان تشکیل شده، اما برخلاف اورانوس، نپتون جو بسیار فعالتری داره. سرعت بادها توی نپتون میتونه به 2100 کیلومتر بر ساعت برسه که سریعترین بادها در میان سیاره‌های سامانه خورشیدیه. نپتون هم حلقه‌هایی داره که در سال 1989 توسط فضاپیمای وویجر 2 کشف شدن. این حلقه‌ها شامل 5 حلقه اصلی هستند که به نام اخترشناسانی که روی این سیاره تحقیق کردن نامگذاری شدن. بزرگترین قمر نپتون، تریتون، ویژگی‌های خاصی داره. ممکنه زیر سطح این قمر هم طبق داده‌های تلسکوپ فضایی جیمز وب اقیانوسی از آب مایع وجود داشته باشه، اما
هنوز اطلاعات دقیقی از اون نداریم. حالا وقتش دورتر بریم تا کم کم برسیم به مرزهای سامانه خورشیدی. قراره با هم سیارات کوتوله و اجرام دور رو ببینیم. شاید فکر کنید این اجرام زیاد مهم نیستن، اما در واقع این اجرام دقیقاً همونایی هستند که ما رو به دنیای جدیدی از کشفیات و معماها وارد میکنن. اول از همه یادمون باشه که سیاره‌های کوتوله مثل همین پلوتو که دارید در تصویر میبینید، یک دسته جدید از اجرام سامانه خورشیدی هن که نمیتونن به طور کامل جلب توجه کنن و مدارشون رو از دیگر اجرام اطرافشون پاک کنن. به خاطر همینه که سیاره نیستن. پلوتو یکی از شناخته شده ترین سیاره‌های کوتوله است که زمانی به عنوان یک سیاره اصلی شناخته میشد. اما وقتی توی سال 2006 اتحادیه بین‌المللی اخترشناسی اعلام کرد که پلوتو معیارهای سیاره‌ای رو برآورده نمی‌کنه، این سیاره به عنوان یک سیاره کوتوله شناخته شد. با این حال پلوتو هنوز هم یکی از جذابترین و شگفت‌انگیزترین اجرام منظومه شمسی به حساب میاد. از نظر اندازه خیلی کوچیکه و حتی از بعضی از قمرها هم کوچیک‌تره. ولی این کوچیک بودن باعث نمیشه که این سیاره کوتوله ویژگی‌های جالب نداشته باشه. سطح پلوتو پوشیده از یخ‌های نیتروژن و متانه و در اطرافش جو رقیقی از گازهای مشابه به جو زمین وجود داره که به سختی میشه ازش استفاده کرد. یکی از چیزهای جالب در مورد پلوتو اینه که جو اون در هنگام حرکت به سمت دورترین نقطه از خورشید دچار تغییرات زیادی میشه و حتی گاهی وقتها میریزه. به خاطر همینه میشه گفت که جو پلوتو بیشتر شبیه به یه ابر غول‌آساست که همواره در حال تغییر و تحوله. اما ماکی ماکی یکی دیگه از سیارات کوتوله‌ایه که در کمربند کایپر یا کویپر قرار داره. این سیاره کوتوله از نظر اندازه یه خورده کوچیک‌تر از پلوتوه، اما ویژگی‌های جالبی مثل سطح یخی و جو رقیق داره که اون رو تبدیل به یه جرم منحصر به فرد میکنه. و اریس بزرگترین سیاره کوتوله شناخته شده است. اریس از پلوتو هم بزرگتره و ویژگی‌های مشابهی داره. در کمربند کویپر قرار داره و یکی از اجرام بسیار دور از خورشید به حساب میاد که میتونه اطلاعات زیادی درباره ساختار اولیه سامانه خورشیدی بهمون بده. اما کمربند کویپر یا کایپر چیه؟ بیایید بریم به سمت مرزهای سامانه خورشیدی خودمون. دقت بکنید داریم درباره کمربند کایپر و همینطور ابر اورت صحبت میکنیم. کمربند کایپر درست بعد از نپتون قرار داره و شامل اجرام یخی و سیارات کوتوله‌ای مثل پلوتو، ماکی ماکی و اریس هست که باشون آشنا شدیم. این کمربند منطقه‌ای پر از اجرام یخیه که فاصله‌اش از خورشید 30 تا 50 واحد نجومیه. یادمون باشه هر واحد نجومی حدوداً 150 میلیون کیلومتره. برخی از اجرام این منطقه مثل پلوتو سیارات کوتوله‌ای هستند که مدارهای بی‌نظم دارن و میتونن به عنوان مناطق شگفت‌انگیز برای مطالعه در نظر گرفته بشن. اما ابر اورت یکی از دورترین نقاط سامانه خورشیدی که به عنوان مرز سامانه خورشیدی هم شناخته میشه. این ابر که بیشتر شبیه به یک گوی عظیم از اجرام یخی و دنباله‌دارهاست، حدود 10,000 واحد نجومی تا 100,000 واحد نجومی از خورشید فاصله داره. به این معنی که اگر بخوایم از اینجا خارج بشیم و به فضاهای بین ستاره‌ای برسیم، باید خیلی بیشتر از این فاصله رو طی کنیم. یادتون نره فضاپیمای وویجر 1 و وویجر 2 این کارو کردن. پس سفر به مرزهای سامانه خورشیدی فقط توی تخیلات نیست و میتونیم به زودی با پیشرفت علمی و ساخت فضاپیماهای جدید به این اجرام نزدیکتر بشیم و شاید
از منظومه خودمون خارج بشیم. حالا وقتشه برگردیم به سمت خونه خودمون و یه استراحت طولانی داشته باشیم. یادتون نره ویدیو رو لایک کنید. سر به هوا بمونید.